بیا یکم بشین. اومدی؟ سرپرستار خانم مریم، اگه بخوای همینطوری مرخصی پشت مرخصی بگیری، من مطمئنم پیشرفته تبدیل به پسرفت میشه. اینو بگیر، قرصتو بخور. باید بیخیال همین کارم بشی. خب یکم استراحت کن، دراز بکش. از صبح کجا بودی؟ با جمال رفته بودیم رستوران. اگه غذا میخواستی از خونه سفارش میدادی. برای چی پا شدی رفتی رستوران؟ حوصله حرف مفت ندارم. نرفته بودم ولگردی که. جمال صبح گفت که توی رستوران کار میکنه. بعد تو باهاش رفتی رستوران رو پیدا کنی؟ معلومه فائزه. از کارات سر در نمیارم. یه بار میشنوی میخواد بره ناراحت میشی. یه بارم برش میداری با خودت میبریش این بر اون بر که بره. اصلا نمیتونی درک کنی چه حالی دارم فائزه. بهش دارو میدم که حافظش برگرده. از اونورم دعا میکنم که هیچی یادش نیاد. هیچ وقت از پیشم نره. فائزه، من اگه تو کارم تعهد نداشتم، اون چیزی رو که اون روز به شوخی بهم گفتی، باور کن انجامش میدادم. به جمالم دیگه دارو نمیدادم. بیا بخور. نه، گشنم نیست. یه چیزی با جمال خوردیم. حالا چی دستگیرت شد؟ همه رستورانه شهر رو سر زدیم. هیچ خبری نشد. دنبال یه مغازه بودی؟ از کجا میدونی که تو یه رستوران خوب کار نمی‌کرده؟ چی شده جمال؟ میخوری؟ چی شده جمال؟ تو این رستوران کار میکردم. تو این رستوران.